بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب خدمت شما همراهان عزیز. امروز در مورد تدابیر و همینطور غذاهایی که برای غلبه خلط بلغم در بدن یا همون رطوبت و ورم زیاد در بدن اتفاق میفته در موردش صحبت کنیم. غذاهای مناسبی که برای این مزاج هست، شما میدونید مزاج بلغم سمت سردی و رطوبت هست، پس اگر علاج به ضد مد نظر باشه غذاهای گرم و خشک بهترین گزینه میتونه باشه. غذاهای گوشتی، خصوصا گوشتایی که طبع گرمتری دارن و خون لزج و غلیظ تولید نمیکنن، مثل گوشت گوسفند، بوقلمون، کبوتر، شترمرغ، خصوصا به صورت کبابی با یه مقدار چربی متعادل، چربی زیاد نباشه، چربی متعادل باشه، این میتونه گزینه خوب. از حبوبات نخود بهترین گزینه هست برای مزاج بلغم، منتها با ادویه‌جات گرم، دارچین، زنجبیل، زیره و ادویه‌جات دیگه‌ای مثل شبیت، شنبلیله، کرفس، نعنا، ترخون، جعفری، رازیانه، پیاز، سیر، اینها همراه باشه. حتی میوه ها رو میوه‌های شیرین و گرم انتخاب بشه، مثل خرما، انجیر، انگور، همینطور سیب شیرین، به و انار، اونم انار شیرین، موز، انبه، خصوصا میوه‌های قابل پخت را با همون ادویه‌جات مثل دارچین، زنجبیل، اینها حتما طبخ بشه، مثل پونه، حتی میخک. ادویه‌جات مثل دارچین و زنجبیل و زعفران، زیره، فلفل سیاه، هل، میخک، اینها ادویه‌جات بسیار خوبی هستند. مغزیجات مثل بادام، پسته، گردو، فندق. غذاهای پیشنهادی ما آش‌ها، سوپ‌های گرم با ادویه‌جات گرم، خورشت‌های گوشت‌های گرم، خورشت بادنجان و همینطور غذاهای گوشتی را به صورت کبابی پیشنهاد میشه. همینطور اردشیره با شیره خرما یا شیره انگور و همینطور عسل، حریر بادام با همین شیره ها. یه سری غذاهای ممنوعی مثل لبنیات، مثل ماست، دوغ، شیر، اونم شیر سرد، پنیر تازه، خصوصا خامه. البته سرشیر رو اگر با عسل استفاده بشه به مقدار خیلی کم مانعی نداره، ولی خامه اصلا استفاده نشه. البته این لبنیات رو اگر با آویشن همراه بشه، همینطور مثلا دوغ را اگر با کرفس زیاد، پونه زیاد، نعنای زیاد، همینطور یکم فلفل زده بشه، اینا مصلحاتی هستن که میتونه یه مقدار خوردن لبنیات را برای مزاج بلغم و کسی که رطوبت زیاد داره تعدیل بکنه. سبزیجات سرد مثل کاهو، خیار، کدو، قارچ، اسفناج، اینا تقریبا استفاده نشه. میوه های سرد مثل هندونه، آلو، کیوی، پرتقال، نارنگی، خیار، لیمو ترش، گوجه سبز، انار ترش، گری فروت، همینطور توت فرنگی. اگر اینها استفاده نشه خب خیلی بهتر هست، ولی اونهایی که قابل طبخ هست، یعنی بشد بپزی، مثل آلو. غذاهای سنگین و همینطور لزج، غذاهایی که مثل برنج، مثل غلاتی، مثل جو، سیب زمینی، ماکارونی، خصوصا اگر به صورت سرخ کرده و خیلی چرب با روغنهای نباتی الانی باشه، اینا تقریبا استفاده نشه. غذاهای ترش، شور، اینا استفاده نشه. سوپ‌های غلیظ و سنگین مثل آش‌های موجود بازار، اینا برای مزاج بلغم تقریبا غذای خوبی نیست. غذاهای سرخ شده با چربی‌های غیر حیوانی، اگر چربی حیوانی باشه مانعی نداره، یا با روغن زیتون تقریبا خیلی ضررش کمتر میشه. گوشت گاو، ماهی‌های سرد مثل ماهی‌های سفید، قزل‌آلا و تخم مرغ، سفیدی تخم مرغ، خصوصا اگر تخم مرغ خیلی سفت شده باشه و جوشونده شده باشه، سفت شده باشه، این غذای مطلوبی برای مزاج بلغم نیست. نوشیدنی ها از آب سرد جدا پرهیز بکنید مزاج بلغمی. نوشابه های گازدار، قهوه، غذاهای صنعتی، فست فودی، کنسرو ها
و غذاهایی که فرآوری شده اینا بسیار ضرر زننده و آسیب زننده هست. در ادامه بحث تغذیه یه سری نکاتی در مورد اینکه خود غذا به چه شکل مصرف بشه صحبت بشه. نکته اول این که غذاهایی که طبخ شده، پخته شده، حتما به صورت گرم و همینطور تازه باید مصرف بشه. غذای مانده، غذای شب مانده، غذایی که داخل یخچال بوده و سرد شده، این غذای خوبی برای مزاج بلغم نیست. نکته بعدی این که مصلحات غذاهایی که ضرر داره برای این مزاج حتما لازم هست، مثل اینکه اگر ماست خواست استفاده کنه مقدار بسیار کم جدای از غذا، خصوصا غذای گوشتی، ماست استفاده نشه و حتما ادویجاتی مثل نعنا، پونه، ترخون، شنبلیله یا همینطور زیره، یک کمی فلفل داخلش استفاده بشه، مقدار کم استفاده، وعده‌های غذایی سبک و کم حجم باشه. همینطور پرهیز از پرخوری، درهمخوری، ریزخواری، تون غذا خوردن و عجله کردن موقع غذا خوردن، این میتونه خیلی آسیب رساننده تر باشه نسبت به مزاج‌های دیگه. همینطور از نوشیدنی های متناسب با این مزاج مثل دمنوش های زنجبیل، دارچین، آویشن، نعنا، پونه، زعفران و همینطور عسل و نبات و اینها استفاده بشه. شربت های گرم مثل شربت عسل با آب گرم، همینطور یه مقدار لیمو داخلش و یا شیره انگور داخل آب و عسل داخل آب گزینه بسیار خوبی میتونه باشه. در ادامه بحث تغذیه میرسیم به تدابیر سبک زندگی. یکی از نکاتی که برای مزاج بلغم و کسی که رطوبت بدنش زیاد هست این هست که فعالیت بدنی و ورزشی، اونم به فواصل منظم و متعادل، مفید هست و بسیار لازم، مانند پیاده روی تند، همینطور بعد از اون پیاده روی دویدن. البته اگر زانو درد داره این نمیتونه تو این شرایط ورزش‌های سنگین انجام بده. به یه سری تدابیر دیگه که جای خودش باید صحبت بشه، مثل اینکه بستن زانوها، بستن عضلاتی که یه مقدار درد داره و داخلش ماده ریخته و تجمع ماده کرده و بعد باید ورزش انجام. و برای افزایش گرمی بدن و کاهش رطوبات بدن این ورزش و فعالیت بدنی منظم و متعادل خیلی کمک کننده هست. زمان ورزش بهترین زمانش صبحها و عصرها، ظهرها هم خوبه. منتها این نکته که خیلی مهم هست این هست که باید بلافاصله بعد خوردن غذا نباشه. حتما باید 2-3 ساعت از خوردن غذا گذشته باشه و شکم و معده خالی شده باشه از غذا و بعد شروع کنید این ورزش انجام بشه. و از ورزش شب هنگام خودداری بشه. خواب شب دیر هنگام میشه و دیر هنگام بودن خواب شب برای این مزاج خیلی ضرر میتونه داشته باشه. مطلب بعدی تنفس‌های عمیق و تمرین تنفسی در هنگام ورزش و تنفس‌های دیافراگمی برای همینطور آرامش اعصاب و اینکه خونرسانی خوبی به عضلات و بدن بشه تا اینکه سوخت و ساز در بدن زیاد بشه و رطوبت‌های بدن کاملا بتونه دفع بشه. پرهیز از ورزش‌های سنگین، ورزش‌های طولانی مدت که باعث خستگی میشه، این هم جدا خودداری بشه. جدای از اینکه خستگی مفرط برای این شخص ایجاد میکنه، میتونه ضعف هضم هم ایجاد بشه و این ضعف هضم باعث میشه که رطوبت بدن چند برابر بشه.